بجای این همه غوغا تو هم سواد آموز. بجای این همه غوغا تو هم سواد آموز. بجای این همه فریاد اتحاد آموز. بجای این همه دعوا تو هم مهندس شو و علم را پس از این همچو اعتقاد آموز. یهود 1% مردم مسلمان است، ولی چرا به تو پیروز شد؟ تضاد آموز. چرا که او به همه عرصه درس میخواند، بشین و راز ترقی این نژاد آموز. الهیات بیاموختی تو، ماشاءالله. الهیات بیاموختی تو، ماشاءالله. کنون سیاست و تاریخ و اقتصاد آموز. نماز و ذکر بیاموختی، حلالت بود. کنون معادله و حل و رمز و کد آموز. تمام ارض خدا مسجد است، میدونی؟ تمام ارض خدا مسجد است، میدونی؟ بیا و ساختنی مکتب و زواد آموز. و قرض کرده و هر سال حج و عمره مرو. و قرض کرده و هر سال حج و عمره نرو. به علم خرج بکن، دانشی زیاد آموز. ببین که جنگ معاصر چگونه بی‌رحم است. همین جنگ اوکراین ببینید، جنگ فلسطین ببینید، دیگر روشن است که همون شهر رو، همون دیه رو به خاک یکسان میکنه، بعد میگه اشغال کرده. دیگر خیلی جنگی پرون نیست، همون کشور رو نابود میکنن. بنابراین ببین که جنگ معاصر چگونه بی‌رحم است. فناوری نو ارتش و ستاد آموز. تو هم به سقف وطن گنبد ز آهن زن. تو هم یک گنبد آهنی ساز، مهندس شو. تو هم به سقف وطن گنبد ز آهن زن. اداره کردنی آب و زمین و باد آموز. ببینید بود رو اداره میکنه. چخیل همون پهبادوی یعنی گم میکنن، کور میکنند. مثلا همین خیلی دستگاه های مونده است که بوغ سر میته به هوا، ابر و پهباد نمیبینه که تنکش در کجا است. باد رو اداره میکنند، هوا رو اداره میکنند. تو هم به سقف وطن گنبد ز آهن زن. اداره کردن آب و زمین و باد آموز. خبر رسید که تا نیمه روز در خوابی، در اولین قدمت مشق بامداد آموز. این جوانای تنبلی خودم فساد کرده و خیریه میکنی، هیهات دیگر تو خیر مکن، ترک این فساد آموز. جهاد اکبر تو حفظ تاجیکستان است. جهاد اکبر تو حفظ تاجیکستان است. دیگر فریب نخور، معنی جهاد آموز.